حالا یه مدل دیگه میخوام براتون تست کنم و اونم اینه که روی تهدیگ کوشلوبیا بریزم. بچه این مدل جدیده. اوه جاد میگه این دنبه مال منه بخوادم. سلام به همه دوستای گلم، امیدوارم خوب باشید. امروز یه غذای خوشمزه داریم که قراره که خانوم مرضیه بانو دیگه درسته، قراره که داستان غذای گوشت لوبیا رو به ما بگن. اسم دقیقش چیه؟ ما کاشمی ها به لوبیا میگن لوبیات. لوبیات بله، گوشت لوبیا پلی شهی هرچی محتوای داخل غذاست اسم غذا شده. خیلی هم عالی. بیشتر غذا همون اینجوری. داستانش هم به ما میگین؟ بله داستانش رو میگم. من قدیما پیش مادر بزرگم بودم، یه زیاد میرفتم خونه مادر بزرگم. وقتی که کوچه پس کوچه ها توی خونه های قدیمی داشتم میرفتم، بوی عطر لوبیا توی آب جوش و عدویه پخته شده بود با گوشت بار کردنی. این آب گوشت که استخون داره میگیم گوشت بار کردنی، یعنی میره روی بار، روی اجاق میره. بوی عطر اون تو کوچه پیچیده بود. بعدش هم وارد خونه که میشدی، خاله شمسی برنج آب کشی شده رو خاله شما میشن. خاله شمسی؟ بله خاله شمسی. خاله مهری داریم بچه خاله شمسی لابلای برنج آب کشیده شده شوید میری تا دم بکشه. کردی چقدر؟ بله سیب زمینی هم تر قابلمه چیده میشد. بعد برنج و یه لایه برنج آب کشی، یه لایه شوید، یه لایه برنج آب کشی، یه لایه شوید. بعد هم روش روغن داده میشد. بعد میذاشتیم تا دم بکشه. بعد از اینکه تا برنج دم بکشه، لوبیا و پیاز و گوشت بار کردنی هم با ادویه تو قابلمه پخته میشد تا ظهر. گوشتش به چه صورته؟ کجای گوشته؟ گوشت استخون دار. گوشت مایچه. یکم من دنبه که به خاطر این تعبیه اینه. بعد تو قابلمه تا ظهر پخته میشد. از صبح زود میذاشت مادر بزرگم تا ظهر پخته میشد. دقیقه حیات هم مادر بزرگ؟ اسمشون چی بود؟ عذرا خانم. مامان عذرا؟ مامان میسیز هم اسمش عذرا خانم. بعد دیگه همه دوره هم خدا رحمت شما هم بیمون همه دوره هم این گوشت لوبیا پلو شدید و با سبزی و دوغ و ترشی با دنجون و مادر بزرگ توی پنجدری میشستیم همه دوره هم میخوریم. خب بریم غذا درست کنیم. گوشت لوبیا پلو شدید، مواد لازم: یک کاسه لوبیا سفید، دارچین، زردچوبه، نمک، گوشت استخوندار، یه کمی دنبه و پیاز و یه پاشا. ما از همون اول گوشت، دنبه و پیاز رو می‌ریزیم تو قابلمه. لوبیا سفید یک کاسه. این برای چند نفره؟ این برای چهار نفره. چهار نفره لاغر یا؟ نه چهار نفر بزرگ. یعنی من چهار نفر؟ بله بله کافیه. بله بعد ادویه رو می‌ریزیم. زردچوبه و؟ زردچوبه فقط. خوب. در آخر سر دارچین میزنیم. چون لوبیا تب سردی داره، ما در آخر سر که غذامون پخته شد، آخر سر 5 دقیقه آخر دارچین بهش میزنیم. دارچین تب گرم داره، اون گرمی رفع اون سردی رو میکنه. بعد آبو بهش اضافه میکنیم. بعد در قابلمه رو میذاریم تا خوب گوشت و لوبیا با هم دیگه پخته بشن. وقتی که خوب پخته شدن بهش دارچین اضافه میکنیم، در آخر سر هم نمک. بعد این غذا دیگه پخته شد. چقدر باید پخته بشه؟ این دیگه باید حدود 2 ساعت خوب دو تا 3 ساعت بپزه که میخوام لوبیا هم گوشتمون با هم دیگه پخته بشه. وقتی پخته شدن آخر سر بهش دارچین میزنیم و نمک. مرسی. الان گوشت لوبیای ما پخته شده، فقط دارچین بهش اضافه میکنیم. بنامک یه 10 دقیقه جوش بخوره تا طعم دارچین خوب به خورد آب گوشت ما بره. گوشتش هم بیاریم بالا. جاد رو این دنبه مال من رو بخورم. الان دیگه بوله خورشمون رو میکشیم. گوش همراه آب گوش و لوبیا و
بعد این خورشت رو میریزیم روی این برنج و میخوریم. یه مدل دیگه هم اینه که ما گوشتمون رو میریزیم روی نون خرد شده، در واقع تیلیف، لوبیا و یه کمی دمه با گوشت و همه رو خوب با هم میکوبیم، میشه گوشت کوبیده که با نون میخوریم. گزارش امروز دیگه میخوایم غذا رو تست بکنیم. بچا تو این مدلی که با شوید پلو هست، من تعدیق رو میذارم کنار، این گوشت رو با لوبیا و اینها میریزیم اینجا، آبش رو میریزیم. اینو ببین بچا، این گوشت رو ببین، قشنگ تکون میخوره، لق لق میکنه به قول مشهدی ها. بچه ها فوق‌العاده است، یعنی فقط به عشق این غذا آدم بیاد از برزیل آمریکا، چون میدونم 6% از سنام آمریکا هست. بچه ها فوق‌العاده فوق‌العاده ها، به جان خودم کشف ساله. بچه ها اینم مدل حیاتیشه، توی مدل در واقع آب گوشت و با لوبیا و اینها، یک کمی لوبیا و یک کمی گوشت و دنبه ریختیم روی نون و اصطلاحا پلیتشه. مثل کنم این غذا رو خواستید بخورید، پیاز یادتون نره، یعنی طعم بهشتی. اینو میزنیم یه مقدار دنبه، یکی دیگه اصل قضیه رو بیاریم، یه تیکه نون، یه مقدار گوشت کوبیده، یه همون در واقع گوشت کوبیده کوبیده شده و دوتون خالی بود.